بفرمایید. خوش آمدید. طبقه هفتم ارتفاع 280 متری سرکوی دیده باز هستیم. بفرمایید داخل تراس.
میشه نه اونجا Ama que tal? Fazer a bom com uma amiga. نه جایی لاکچرسن تو چیش اینو واقعا بکشتن تو بد اینجا کسی خیلی خیلی شاید ظاهرش این که قشنگ باشه من خب من میتونم جایی هم باشم اون ویدایی که آرزو سنت ها هست میدم خب میشم هم اینجا بگیم He really just made us, he pushed us X-ray.
Yeah, it's extra. I enjoyed it. هاتون نباشه بابامون قسمت زیارتی